حاجتی نیست که مردم ز تو تقدیر کنند، قدر خود را تو بدان تا همه تغییر کنند. برای اولین بار در جامعه ایرانی، ژیلا سیفی، مربی زندگی، لایف کوچ، هیپنوتراپیست، سفری به دنیای درون، فقط با کشیدن یک نقاشی ساده به نقاط ضعف و قوت خود پی ببرید. از ضعف تا قدرت، از منفی نگری تا مثبت اندیشی، از حال بد تا حال خوب، از چاقی تا لاغری، از بی هدفی تا هدفمندی، از تنهایی تا همیاری، از مجردی تا ازدواج. مشاوره اولیه رایگان. تلفن 818-657-9253. دکتر شیرین نوروی دارای برد تخصصی در روانشناسی بالینی، با گشودن دریچه امید با آنان که تنها نظاره‌گر خوشبختی هستند، امکان می‌دهد تا آرامش روان و زمزمه خوشبختی را تجربه کنند. برای مشاوره حضوری و تلفنی، حل مشکلات خانواده، فرزندان، زناشویی و فردی، آزمون‌های روانشناسی، درمان عدم تمرکز و اختلالات یادگیری، روش برخورد با عصبانیت، استراب و بحران‌های روانی، ترس‌ها و نگرانی‌ها، اصول پرورش کودکان و نوجوانان، تقویت اعتماد به نفس، مشاوره قبل از ازدواج با دکتر شیرین نوروی با تلفن 818-344-6818 تماس حاصل فرمایید. دکتر شیرین نوروی همچنین آثاری را منتشر نمودند که عبارتند از تعریف کتاب چگونه مادر و پدر موثری باشیم، ترجمه کتاب یک سبد عشق، شناخت مردان، چراغ دل شوهرت را روشن کن، چراغ دل زنت را روشن کن، از کودکان بیاموزیم و نیز هر چه نیاز داشتم بدانم در کودکستان آموختم. همچنین تهیه سی‌دی چگونه پدر و مادر موثری باشیم، چگونه رفتار مناسب با فرزندان خود داشته باشیم، چگونه همسر خود را انتخاب کنیم و چگونه رفتار مناسب با همسر خود داشته باشیم، و همچنین سه محصول جدید با عنوان چگونه با خرد درونی خود به آرامش برسیم، چگونه به وزن ایدئال برسیم و چگونه با سالمندانمان رفتار مناسب داشته باشیم. برای تهیه آثار دکتر شیرین نوروی در آمریکا و سایر کشورها با شماره تلفن 201-818-34-46-818 تماس حاصل فرمایید و یا به وبسایت nuravi.com مراجعه فرمایید. درود گرم من رو در هر کجای گیتی که هستید بپذیرید. امیدوارم که بیننده برنامه ما باشید. این برنامه روزهای سه شنبه 7 تا 8 شب، پنج شنبه 5 تا 6 و یک شنبه 12 ظهر پخش میشه. تکرار برنامه رو میبینید 10 تا 14 ساعت بعد از برنامه و هر وقت زمانی هست در تلویزیون امید ایران تکرار رو میگذارن. کارگردان فنی برنامه ما خانم مریم عزیز هستن. سه شنبه هایی که من نمیتونم خدمتون برسم، آقای دکتر پیمان رعوفی، بورد رجیستر سایکوتراپیست، همکار بنده تشریف دارن. سلام دوباره، حالتون خوبه؟ بله، مجددن سه شنبه خانم دکتر شما برگشتید به خونه خودتون، خیلی خوشحالیم. بعضی از دوستان از من میپرسیدن این برنامه‌ای که دو نفر با هم میشستید چی شد و کجا رفت و اینها. گفتم خب به هر حال به خاطر مشغولیات گاهی وقتا امکانش نیست، ولی خیلی خوشحالم که در کنار شما هستم امشب. بندم همینجور و چقدر خوشحالم که بودن شما بسیار مثبت بوده، مثمر ثمر بوده و قدردان هستم. و به هر حال ما در یک مدرسه و تحصیل کردیم و طرز فکرمون شبیه هستش. امروز میخواییم راجع به خشونت جوانان صحبت کنیم و ماجرای دردناکی اتفاق افتاد. اینکه خشونت جوانان افراد 10 تا 29 سال رو در بر میگیره. ما ببینیم که در تمام دنیا به طور روزانه حوادث وحشتناکی روی میده. بعضی ها رو در رسانه ها و روزنامه ها میبینیم. این قتل ها و این حمله های کشنده و غیر کشنده سهم عمده از مرگ های جوانان، مرگ های زودرس و آسیب ها داره. عوامل خطر خشونت جوانان شامل چه عواملی هست؟ فردی و ارتباطی اجتماعی است که صحبت میکنیم. خانواده ها چه نقشی دارند؟
اجتماع چه نقشی داره، مدارس چه نقشی داره، و حالا که این اتفاق افتاده باید ببینیم که چه میشه کرد، چگونه میشه از این داستان تلخ درسی یاد گرفت که تکرار نشه. تمام موضوع اینه و نگاه کنیم که ببینیم در سطوح متفاوت چه اثرهایی داره. مثلا در سطح فردی ما گفتیم خشونت جوانان میتونه شامل باشه فردی و بعد ارتباطی اجتماعی. در سطح فردی عوامل مؤثر در اون ما میدونیم ویژگی های بیولوژیکی هستش، خصوصیات روانی و رفتاری بچه و خانواده هستش که در کودکی و نوجوانی چی گذشته و تحت تأثیر اون واقع شدند. و میخواییم راجب اجتماعی و غیره صحبت کنیم. خطارم حتما جواب میدیم، نگه دارید، با شما صحبت میکنیم. بله، موضوع متاسفانه اتفاقی که جمعه گذشته افتاد در مدرسه ابتدایی در نیوتاون کنتیکت واقعا همه ما رو تکان داد و از اونجایی که 20 کودک و 3 نفر بزرگسال تو این حادثه از بین رفتند واقعا بسیار ناگوار و ناراحت کننده بود. این 20 کودکی که متاسفانه به هر حال در عنفوان زندگی خودشون بودن در مراحل ابتدایی و همینجور روانشناس مدرسه، مدیر مدرسه و معلمی که سر این کلاس بود و متاسفانه پسر او این حادثه رو به وجود آوردیم. مقداری اگر فرصت بشه و در این جلسه نگاهی بیاندازیم به نشانه هایی که ممکنه افراد بتونن در نوجوان یا جوانی ببینن که ممکنه خطرناک باشه و عواملی باشه به عنوان اینکه ممکنه به خودشون بخوان آسیب برسونن یا به دیگران در تصمیم هستن که آسیب برسونن، اینها رو بتونیم یه مقداری شناسایی بکنیم. و به هر حال حادثه دردناکی بود. بله، و ما گفتیم که عوامل مختلفی باعث بروز یک همچنین حوادثی میشه و خانواده هم میتونه نقش مهمی داشته باشه. ما راجب آزارهای جسمی، جنسی و فیزیکی صحبت کردیم و اینکه چقدر میتونه در روی جوانها اثر بگذاره و این ناکامی‌های دوره نوجوانی و کودکی میتونه چقدر تأثیر بگذاره که ما ببینیم یک دفعه بچه‌ها برمیگرده، بچه با میشه میره توی یه دونه مدرسه و بچه ها رو میکشه و میگه که خب اینام راحت چن کما این که من زندگی سختی داشتم. بنابراین میخواییم ببینیم ریشه ها در چیه. نشون داده شده که آسیب های زیادی در دوران کودکی، در عوارض زایمان، حتی در عوارض زایمان میتونه تأثیر بگذاره، حتی نوع تولد و حتی ژنتیکی، عامل ژنتیکی میتونه اثر بذاره که یک همچین فجایعی به وجود میاد. و حتی وقتی که یکی از والدین به بیماری روانی دچار هستن، احتمال همچین تأثیراتی روی بچه ها فراوونه. از عوامل شخصیتی و رفتاری ما میتونیم صحبت کنیم که مثلا عدم تمرکز یا تحریک پذیری، بیش فعالی و اشکال در تمرکز میتونه باعث یه همچین خشم و عصبانیت بشه. رفتارهای مخاطره آمیزی تولید بکنه که قبل از سن 6 سالگی تشخیص میده و مادر پدر قراره یه کاری بکنن. عوامل عاطفی منفی مثل عصبانیت ها، استراب ها در سنین 18 سال به بالا، 15 سال به بالا میتونه تأثیر بسیار زیادی به وجود بیاره. حتی روابط ضریب هوشی پایین و کاهش موفقیت های تحصیلی در مدرسه میتونه مرتبط باشه با خشم و عصبانیت بچه ها و انجام اعمال ضد انسانی. بله، ببینید، من میخوام این نکته رو اینجا اضافه بکنم. مسائلی که اصولا خشونت و وایولنس رو ایجاد میکنه، شاید بشه گفت 4 یا 5 مورد میشه ازش گفت. یکی زمانی هستش که افراد اصولا از خشونت استفاده میکنن برای اکسپرس کردن خودشون، برای بیان خودشون، و این شیوه بیان اونهاست. گاهی وقتا افراد از خشونت استفاده میکنن که دیگری رو کنترل بکنن. میبینیم در دومستیک وایلنس یا بین زن و شوهرها، اگر یکی از اونها میخواد دیگری رو کنترل بکنه و یا خدای نکرده پدر و مادر بچه هاشون رو کنترل یا تنبیه میکنن، دست به اعمال خشونت آمیز میزنن. ریتالیشن یا انتقام گرفتن، از اونجایی که من زندگی خوبی نداشتم، من به من سختی گذشته، میخوام برم این کارو در مورد یک فرد دیگری در یک جامعه دیگری بکنم که انتقامی از اونها گرفته باشم و
ریتالیت کرده باشم. منیپولیشن هم باز همون کنترل کردن و یا تغییر افراد دیگه، من اونقدر به تو زور وارد میکنم که تو اون چیزی که من میخوام انجام بدی. و متاسفانه باید بگم که خشونت و وایولنس یک رفتاری است که یاد گرفته شده و لرند شده. زمانی که ما توی خونه متاسفانه ببینیم پدر و مادر با خشونت با همدیگه صحبت میکنن، یا جامعه ایست که با خشونت رفتار میکنه، اگر فرض کنید دولت یا حکومت یک رفتاری رو یا یک نظری رو قبول نداره و دوست نداره با خشونت برخورد میکنه، اینها رفتارهایی است که میشه خشونت رو یاد گرفت. دقیقاً همچنین هستش. دوست دارم مریم خانم عکسای در رابطه با آزارهای جسمی و فیزیکی و جنسی رو که داریم نشون بدن. و بعد اضافه میکنم که وضعیت اقتصادی اجتماعی خانواده، سن والدین در هنگام تولد بچه‌ها، میزان تحصیلاتشون، طلاق اونها، جدایی و دعوا، الان داریم میبینید قهر و دعوای مادر و پدر و بچه نشستن اونجا و گوش کردن و احساس گناه کردن و ناراحت شدن، تمام اینها میتونه عواملی باشه که نقش داشته باشه در خشونت در نوجوانان. علاوه بر عوامل فردی، عوامل ارتباطی نیز در خشونت جوانان نقش بسیار زیادی داره. روابط بین فردی جوانان به خصوص خانواده، به ویژه در دوران کودکی، زمانی که دارن مدرسه میرن، زمانی که دارن وارد دبستان و دبیرستان میشن، میبینین که چقدر تاثیر داره. و همسالان عصبی، بولی شدن، اذیت کردنشون، تمام اینها عواملی است که میتونه خشونت رو تولید کنه. رفتار والدین و محیط خانواده و محیط اطرافیان و تحریک کردن حسادت بچه‌ها، استثناء گذاشتن، بله، و تمام اینها میتونه در بزرگسالی باعث بشه که این بچه‌ها خشونت فراوان داشته باشن. در مطالعه مشخص شده که تنبیه بدنی و خشونت والدین در سن زیر 5 تا 8 سالگی، این باعث میشه که این بچه‌ها که بزرگتر شدن تجربه تنبیهی رو که گرفتن خشم و عصبانیت داشته باشن و علیه دیگران اجرا کنن. و حتی این اتفاق میفته تا وقتی بزرگ بشن و وارد کار بشن، وارد اجتماع بشن و حتی ازدواج کنن، میتونه ادامه پیدا کنه. تنبیه بدنی، غفلت در دوران کودکی، غفلت و توجه نکردن، اعتماد به نفسی که خوب بوده به بچه داده بشه و به نوجوان داده بشه و اون درش اهمال شده و کمکاری شده. دقیقاً. خب خطا رو جواب میدیم سریع. بفرمایید. الو. بفرمایید. سلام از کردم. شبتون بخیر. شبتون بخیر جونم. بفرمایید. سلام از کردم. صدای تلویزیونتون رو کم کنین لطفا. تلویزیونتون رو کم کنین. صدای تلویزیونتون امکان داره کم بکنید یه خورده؟ دیگه مرتضی شد اینکه هستم میخوام. بله سلام، حالتون خوبه؟ برمونت دارم، شبتون بخیر باشه. دلم براتون خیلی تنگ شده، میدوستم اتون شد زنده باشی، قربونه جفتیتون شد گل دو تو گل زنده باشی. شما خیلی محبت کردیم به من، هیچ وقت یادم نمیره، تشکر میکنم، میبوسمتون. خواهش میکنم. شما در رابطه، شما یه مادر بزرگ خوب هستید، صدای تلویزیونتون رو کم کنین. یه سوال دارم در رابطه با نوجوانان و اینکه این چنین رفتارهایی پیش میاد، شما چی فکر میکنین؟ فکر میکنین که اینا ذاتن اینجورن، ژنتیک، تقلید اجتماع، خانواده است، چیه؟ شما اینا از خانواده میاد؟ خانم دکتر میبخشین، همه از خانواده میاد. بله. چون خانواده وقتی خشن باشن با بچه، برخوردشون اونجور که باید باشه نباشه، چون ما تجربه کردیم دیگه، میدونیم با بچه ها نباید اونطور خشن باشیم، نباید کتکشون بزنیم، نباید خیلی چیزای دیگه زور بهشون بگیم دیگه، باشون باید با آرامش باشیم. پدر مادرام یه جوری رفتار کنن که هرگز جلو بچه ها خشن نشن، با همدیگه دعوا نکنن، بچه های بسیار خوبی درست میشن. ولی اگر بناشه که پدر مادرها دعوا و مرافعه و کشمکش و این حرفا باشه، دیگه شما بهتر از ما میدونی خانم که چه وضعی پیش میاد و اومده. و این بچه ها که اینطور شدن، خدا میدونه که من اصلا چجوری هم، اصلا نمیتونم ببینم تلویزیونو.
می حق دارید. اصلا نمیتونم ببینم، اصلا تلویزیون وقتی نشون میداد این مادر و اینا، دیگه خدا میدونه که بهشون چه گذشته و چه میگذره و بعدها چی میشه. خدا بهشون صحت بده انشالله، شما رو خدا از ما نگیره، زنده باشی، موفق باشی، همیشه سلامت، تندرست، خدا نگهدارتون باشه. ممنونم عزیزم. عزیزم ما هم شما رو دوست داریم و خوشحالیم که بله ممنونم. بله ممنونم شما. مرسی عزیزم، خیلی قشنگ گفتم. منم یادتون باشه، همیشه اصلا منتظرتونیم تو دفتر، صد در صد. خدا نگهدار. گل من، بعضی از مراجع کننده های ما به خصوص مادر بزرگ پدر بزرگا یه وقت فکر میکنن مثلا اگر امروز نیومدن ما قادریم زنگ بزنیم چی شده، ما اون روزا زنگ میزنیم، ولی اگر یه وقت مثلا یه هفته دو هفته نیومدید ازتون میخوایم شما با دفتر تماس بگیرید، ما در خدمتتون هستیم. بله بعدم یادتون باشه نه فقط مادر بزرگ پدر بزرگا، جوانان، خانواده ها آخرین شنبه هر ماه حتما در پارک بلبوا تشریف داشته ببخشید انسینو کامیونیتی سنتر، انسینو کامیونیتی سنتر 4935 بلبوا، ساعت 2 تا 4:30 تشریف بیارید. آخرین شنبه ما اونجا هستیم، برنامه های بسیار خوبی داریم. این شنبه آقای مصطفی خاکنگار عزیز تشریف دارن، پر سابقه و خوش صدا، یعنی اصلا لطف کردن اومدن. یه تیکه از آهنگشون اگه داشته باشیم حالا یا بعد از برنامه می‌ذاریم. بله کارگردان محترم علاقه خاکنگار از هنرمندای بسیار خوب هستن، صدای بسیار گرمی هم دارن و لطف کردن که همراه هنرمند جوان ما آقای فریدون فریار 29 دسامبر. بله و بابک خرمی است و موضوع بحث ما اون هفته اصلا برمیگرده به جوانان و این اختلاف فرهنگ. بله. و اینکه چگونه ما میتونیم مقابله با خشونت جوانان داشته باشیم. ما در رادیو 670 هر روز از ساعت 10 و هر شب 10 چند مطلب میگیم، من و دکتر رعوفی، در رابطه با زن و شوهرها، در رابطه با جوانان، و این هفته بیشتر میخوایم در رابطه با جوانان صحبت کنیم و اینکه چگونه مادر پدر رو یاد بگیرن چه کار کنن که انشالله جلوی این مصیبت ها رو تا حدی که ممکنه بگیرن. هدف ما آشنایی شما با این موضوع هستش. بر روی در این دو قسمت که گفتیم، در رادیو و تلویزیون و رادیو و برنامه پرو فامیلی گروپ و همچنین در مجله جوانان هم من اغلب مقاله های زیادی در رابطه با موضوع جوانان و زن و شوهر را می نویسم. هر هفته من بنابراین شما هستید که انتخاب کنید که میخواید چه کار بکنید و چطوری بهره برداری کنیم از این مطالبی که خب ما زحمت میکشیم، یه مقدار تجربه خودمونه، یه مقدار کار کردن با خود شما و عزیزان و فرزندانتون و خانواده است و یه مقدار از منابع دیگه هستش و جمع میکنیم و خدمتتون میدیم تا بتونیم یه خدمت کوچیکی کرده باشیم. بله به هر حال این گرد همایی ها که امکان پذیر میشه واقعا خدمت شما دوستان عزیز فراهم میشه و مهیا میشه که بتونید تشریف بیارید و استفاده بکنید. و موضوعی که 29 دسامبر شنبه صحبت خواهیم کرد همین تفاوت الگوهای فرهنگی است در تربیت کودکان و نوجوانان که ما بعد از مهاجرتی که انجام دادیم و در کشور جدیدی هستیم خوبه به نکاتی توجه داشته باشیم و اینها رو بررسی میکنیم. بله. خانم دکتر یک سمینار دیگری هم در سال جدید خواهد بود. بله. که انجمن نفت هست در 5 ژانویه شنبه، ساعتش رو میدونید خانم دکتر؟ بله ساعت 12 تا 3 در کاباره تهران هستش. بله در کاباره تهران. بله و تشریف بیارید، حتما با ما تماس بگیرید، با تلفنمون تماس بگیرید، روی اینترنت، روی سایتمون، روی فیسبوک و غیره خواهیم گذاشت. بله اطلاعات امشب ان من روی فیسبوک قرارش میدم. بله. دوستان روی facebook.com/drnoravi میتونید برید اونجا و لایک بکنید که از این بعد تمام اطلاعات و برنامه‌هایی رو که ما خواهیم داشت براتون اونجا میتونید در دسترستون باشه. بله خب میخوایم در مقابله با خشونت جوانان صحبت کنیم. در دفتر ما، در دو دفتر ما، دکتر رعوفی و من در این رابطه مراجع کننده های زیادی میبینیم. اغلب تلاش میکنیم که هم مادر و پدر و حتی اگر مادر بزرگ پدر بزرگ با نوجوان زن با یا کودک زندگی میکنه اونها رو هم ببینیم و به طور فامیلی تراپی اینها رو میبینیم، این اندیویژوال یا تکی میبینیم و بعد خیلی زود
خیلی زود به یه نتیجه مطلوب میرسیم، برای اینکه دیدگاه ها متفاوته. دکتر خب یه ریزه از من جوانترن، یه جور دیگه میبینن، من یه ریزه با تجربه ترم، دارای سه فرزندم و شما هم دو تا بچه دارین. بله. اذیت نکنید و با مادر پدرها و با بچه ها با کلامی که میتونیم صحبت کنیم خوشبختانه تونستیم تأثیر بذاریم، مخصوصا رو جوونا. بله. و البته مادر پدرام خیلی وقتا سفت و محکم هستن و میگن راه من، و ما اونا رو تونستیم مقدار بهشون کمک کنیم در راه من نیست. بنابراین بیایید و انتخاب کنیم که چگونه پذیرا باشیم و راه اونا رو هم بفهمیم. من آخرین فرزندم شروین وقتی 14 سالش بود اومد از طبقه بالا پایین، گفتم شروین جان این چراغا که همه روشنه، گفت بله با کی بودی اینجوری حرف زدی شما؟ دیگه با من اینجوری صحبت نکنید. طوری حرف نزده بودم، تموم شد رفت دیگه، اصلا درس منو به من داد. وقتی اومد پایین گفتم شروین جان اون چراغا در چاله؟ گفت همه درسته، اینقدر کار منو چک نکنید. بعد من برای خودم یادداشت نوشتم، بعد وقتی از پلا میرفتن بالا یه دفعه بچه‌ها ستایی میدویدن میرفتن کفششون رو در میون نمیوردن، به جای اینکه بگم یادداشت گذاشتم. با کمال احترام از همتون خواهش میکنم کفشا رو درارین، من جمله بابا و کار کرد داشت و من و در کتابم آنچه آموختم در کودکستان بوده از بچه‌ها بیاموزیم مقدمش نوشتم که این کتاب ها اینجاست، مثل اینکه نوشتم که خیلی چیزا رو از بچه ها ما یاد میگیریم. شما موافقی؟ کاملا درسته، ما واقعا اگر نگاه بکنیم از بچه ها و کودکان میتونیم خیلی چیزا رو یاد بگیریم. یکی از چیزای مهمی که من از بچه های خودم دارم یاد میگیرم اینی که هر روز رو با امید و شادی به عنوان یک روز جدید شروع میکنن، و اگر هر اتفاقی شب گذشتهش افتاده باشه، اسباب بازی رو که میخواسته نگرفته یا اون چیزی که دوست داشته به دست نیاورده، ولی فردا صبح که بیدار میشه انگار نه انگار یک روز جدید با امید و شادی و آرزوهای جدید برای او شروع میشه و اون روز رو سعی میکنه با خوبی شروع بکنه و اون اتفاقی که شاید شب گذشته براش افتاده یا چیزی که خواسته و نگرفته فراموش کرده و گذشته. بسیار عالی. میبینید که چگونه بچه ها شیفت میکنن و ما بزرگام اگر یاد بگیریم که چقدر خوبه. در رابطه مقابله جوانان با این رفتار خشونت‌آمیز، اول گفتیم خانواده است که چقدر نقش داره. مهم نیست بچه شما یک ماه هست، یک سال است، 10 سال است، 20 سال است، 30 سال است، تا زمانی که با شما زندگی میکنه یا میره و میاد در منزل شما، این موضوع باید کاملا رعایت بشه. موضوع دیگه کاهش دسترسی به مشروبات الکلیه که مواد الکل و مواد مخدر یه شرط بزرگیه، مهمیه برای وقوع خشونت، و شما موافق هستید. بنابراین خانواده به جای اینکه باورتون بشه، من این دارم از صمیم قلب میگم، بچه های ما وقتی که دیگه 4-5 سال رسید، یار به طور کلی قبلا هم نبود، ما با خانواده کمتر معاشرت کردیم که بارشون باز و این خیلی نرمال بودن و معمولی بودن مصرف مواد الکلی، و میدونم شما هم همینجور نظر دارید. و به جای اون وقتی که دور بر هم جمع میشید خانواده ها، فعالیت های متفاوت ورزشی، کارهای هنری، موسیقی، نمایش نویسی، تفریح و جوک گفتن های سالم و غیره رو میتونید اجرا کنید، درسته؟ خطا رو جواب میدید. چشم. خطا رو میخواین جواب بدین؟ بفرمایید. دوست عزیز با شما هستیم، با خانم دکتر شیرین نوروی. با عرض سلام و سپاس از خدمات فرهنگی شما عزیزم. سرکار خانم دکتر نوروی جان، دکتر عرفی، مسئله که من میخواستم بهش بپردازم در تایید فرمایش شما و یه مقدار چیزهای دیگه اینه که یکی از دلایلی که من فکر کنم این اتفاق در کلیکت اتفاق افتاد و 20 بچه بیگناه و 6 نفر آدم بزرگ گرفتن بلاهات و 6 به 20 فرشته رو نگاه کنید که اولین دلیلش بودن اصله آزار در این مملکت. هر کس میتونه با داشتن یه لایسنس، یه رای لایسنس بره و اصله بخره. و گرفتاری هایی که در خانواده های امتلاعی به شدت میتونیم با اون برخورد کنیم، این که پدر مادرها با بچه هاشون رفتارشون بسیار ناشایسته. دیدین تو خیابون بچه کوچیکی که میره احتمالا طرف یک شکلات میره یا طرف یه پدر با پشت دست میزنه تو صورتش بچه میشه کنه، طبیعتا این ریاکشن رو بچه اثر بدی خواهد داشت.
دقیقا من میخوام خودتون به این مسئله بپردازیم و یه مقدار راجع به این مسئله اگه امکان داره توضیح بدین که حداقل پدر مادر ایرانی یه مقدار نسبت به بچه هاشون یه مقدار روابطشون بهتر باشه، سعی کنن باشون رفیق باشن قبل از اینکه اونها رو مورد تنبیه بدنی قرار بدن که میدن و من دیدم. سپاس فراوان، ممنون هستیم، صداتون رو شنیدیم، پیام بسیار خوبی دادید. قدردانی ما راجع به این قتل عام های سهمگین که در اصل صحبت میکنیم. میتونیم خدافظی کنیم ازتون؟ سپاس فراوان، خواهش میکنم، ممنون از تماس شما، لطف کردید. از سال 1982 57 قتل عام سهمگین در 30 ایالت آمریکا اتفاق افتاده و ما میبینیم در دست داشتن این اسلحه هاست و اینکه کسی کاری نمیکنه و ما میدونیم بسیار بیش از 52,000 نفر سالانه در آمریکا به طور اتفاقی میتونن یا به صورت عمدی به وسیله اسلحه کشته میشن. ما اینو میدونیم. بیش از 23,000 نفر در سال به صورت اتفاقی اصلا مورد اصابت گلوله قرار میگیرن. بنابراین خیلی درست داری میگین. حالا دارن یکم توجه میکنن، دارن یکم جلوشو میگیرن، ولی این اسلحه ها هنوز هست. بله، چند روز پیش خانم سناتور فاینستاین از کالیفرنیا یک بیل جدیدی رو به سنت آمریکا معرفی کرد که در زمینه محدود کردن سلاح‌های گرم خواهد بود. ولی در تایید صحبت‌های این شنونده بیننده عزیزی که تماس گرفتن، واقعا در مورد جوان‌ها و نوجوان‌ها توجه به این مسئله داشته باشیم که چرا خشونت برای اونها ممکنه به وجود بیاد و انجامش بدن. یکی ممکنه مسئله پیر پرشر یا فشار دوستان باشه و اینکه اگر تو این کارو بکنی مردی و به من نشون بده که میتونی این کارو بکنی، که واقعا خانواده‌ها خوب توجه داشته باشن که جوان و نوجوانشون در چه گروهی از دوستان داره رفت و آمد میکنه و آیا وارد گنگ شده، آیا دوستانش رو تغییر داده در این چند وقت اخیر. گاهی وقتا ممکنه نوجوان به خاطر گرفتن توجه و اتنشن این کارو بکنه. متاسفانه خب میبینیم خیلی وقتا میدیا و روزنامه ها و تلویزیون ها انقدر روی این گونه اخبار و عکس ها رو نشون دادن، باعث میشه که یه توجهی رو فرد در خودش احساس بکنه که من اگر این کارو بکنم اون توجه رو میگیرم. ما این مسئله رو میبینیم در چیس های خیابونی، زمانی که ماشینی ایست نمیکنه و پلیس دنبالشه، ساعت ها تلویزیون ها این چیس ها رو دارن نشون میدن و این توجه رو میگیره و اون فردی که درون ماشین داره جلو میره احساس میکنه که اتنشن ها رو به خودش گرفته. پس یکی هم نیاز به توجه جو هست. مسئله ارزش داشتن، ارزش گذاشتن به خود و سلف ورث، که این هم واقعا وظیفه بزرگ پدر و مادر هاست که به نوجوان و جوان این ابراز ارزش و این اعتماد و این اعتماد سازی و اعتماد به نفس رو بتونن بدن. تو سر بچه زدن، تو نمیفهمی، تو بلد نیستی، تو هیچی نشدی، هیچی نیستی، همش اشتباه میکنی، همه نمرات کمه، واقعا این رو خشمگین میکنه و میبینیم که ممکنه دست به کاری بزنه. سابقه ابیوز یا نیگلکت، پدر و مادرایی که همینجور که این بیننده عزیز گفت رو دست بچه‌شون میزنن، بچه رو تنبیه میکنن، به او بی‌توجهی میکنن، اون توجه و نیاز انسانی رو به بچه‌شون نمیدن، کودکشون رو ممکنه مثل همین تصویری که خانم مریم گذاشتن عصبانی بکنه. و وایلنس توی خونه، پدر مادر رو همیشه میزنه، مادر پدر رو همیشه هول میده و این گونه با هم رفتار کردن. و نکته بسیار مهم، دسترسی داشتن به اسلحه. و من امروز عزیزی از کلاینت ها توی آفیس میگفتش که مثل که نشون داده شد که این مادر این جوان تو خونه اسلحه داشته و این جوان از اسلحه های مادرش استفاده کرده و این کار انجام داده. و صحبت بر این هستش که واقعا ما اینقدر نیاز داریم که اسلحه به همین راحتی در دسترس باشه. یکی از کلاینت های خود ما متاسفانه اسلحه ای داشته و میخواسته برای خودش استفاده بکنه و که باعث شد بره بیمارستان و خدا رو شکر این یه همچین رکوردی در او باعث میشه که دیگه نتونه اسلحه داشته باشه و اجازه حمل اسلحه دیگه بهش نخواهند داد. ولی و مشکلات. این موضوعی که آقای عزیز زنگ زدن گفتن خیلی مهمه. ما مثلا بررسی که بکنیم از 44 رئیس جمهور آمریکا 19 تن از اونها با سلاح گرم مورد سوء قصد قرار گرفتن، 4 تن اونها در اثر اصابت کشته شدن. یعنی وحشتناک. ابراهام لینکلن که دیدید که با شکست جنوبی ها روبرو شدش و چگونه میخواست کشور آمریکا را، حالا کاری نداریم دو تیکه کنه و چه کار بکنه، چجوری به قتل رسید و پرزیدنت های دیگه ای که یه همچین اتفاقی افتاد. بنابراین بله،
بله، الان ما باید در رابطه با مبارزه با داشتن اسلحه کاری بکنیم. آموزش بچه هامون برای قاطی نشدن با گروه گنگ، دادن سمینارهای فراوان برای بچه ها و آگاه کردنشون و رفتار خانواده. من میخوام مریم خانم یه دیویدی رو به شما نشون بده و میبینیم که دختری وارد رابطه ای شده، اگر باشه ترک 5ش باید باشه خانم مریم جان، وارد رابطه با پسری شده و چگونه مورد آزار فیزیکی وارد میشه و چگونه ابیوزش میکنه و چگونه تن میده. و بعد وقتی بررسی کردیم دیدن که بله، پدر او بچه‌م در خانه مادر رو میزده و این بچه براش نرمال بوده، شاهد بوده، میزدن، دعوا میکردن، ناسزا میگفتن و بعد آشتی میشده. یعنی ما داریم کجا چه الگویی برای بچه هامون داریم و این هاست که این خشم و عصبانیت رو تولید میکنه که برمیدارن اسلحه‌ای که در دسترسشون هستش، در مدرسه و کالج و دانشگاه و هم دبستان و دبیرستان میرن و این انتقام رو جای دیگه میگیرن. بنابراین ما داریم میبینیم این کشتارها از قبل بوده، نه فقط در آمریکا، در همه جای دنیا بوده، ولی یکی از وحشتناکترین کشتارها کشتارهای اخیر هستش که مصری هست. بچه ها میبینن، بچه ها تروماتایز میشن که اونها رو هم باید ببرید پیش روانشناس کمک بگیرید و این حوادث داره اتفاق میفته و کسی هنوز کاری نمیکنه. هدف ما در این چند برنامه آینده و سمینارهای متفاوتی که داریم آگاهی خانواده ها، ایجاد یک رابطه صمیمانه بین شما و فرزندتون و آموزش بچه ها هستش. از شما کمک میخواییم. به شماره 818-344-6818 زنگ بزنید یا رو سایت ما برید یا رو اینترنت برید، نظرتون رو بگید و بگید که من میخوام کمک کنم. فقط ما دو نفر نمیتونیم، ما میخواییم جز برنامه باشیم برای گرفتن سالان، برای هزینه ها، ما به طور رایگان بتونیم کمکی کنیم. بله، اطلاع رسانی واقعا همیشه یکی از ابزارهاییست که خوب متخصصین ازش استفاده بکنن و ما هم تلاشمون در همین هست که با خانواده ها واقعا این بحث رو شروع بکنیم در زمینه برقرار کردن ارتباط با جوان ها و نوجوان ها. یعنی اینکه پدر مادرها چگونه بتونن دور میز شام، دور یک میزی کنار همدیگه بشینن و در مورد موضوعات مختلفی با همدیگه صحبت بکنن، از اونها سوال کنن، بدون اینکه همیشه بخوان به اونها دستور بدن یا به اونها راه و روش درست رو نشون بدن. خیلی وقتا واقعا جوان و نوجوان ما میخواد شنیده بشه، میخواد احساس بکنه که کسی هست که میتونه او رو بشنوه، به جای اینکه کسی هست که همیشه میخواد معلم او باشه و به او راه روش درست زیستن رو یاد بده. این روش های گفتگو کردن و صحبت کردن واقعا اگر توسط یک سمیناری و جلسات عمومی به افراد داده بشه، به خانواده داده بشه، میتونه بسیار مؤثر باشه. بله، و سمینار دیگه ای که ما در فکرش هستیم جلوگیری از طلاق هستش. من در فکرم بود، هنوز نشده بود عمیقا صحبت کنیم. طلاق‌های نادرست، خیلی وقتا ازدواج‌ها نادرسته، بدون بررسی، بدون شناخت، بدون آگاهی. طلاق هم همینجوره. من نمیخوام تعریف کنم، ولی به جرأت ما قادر هستیم به شما کمک کنیم. اگر دارید فکر میکنید جدا بشید از هم، اگر خشم و داد و بیداد در منزل هستش، اگر همدیگر رو نمیتونین تحمل کنین، اگر کامیونیکیشن سکیل ندارین، میتونیم کمکتون کنیم. 95-99% جلوی این طلاق رو بگیریم و بعدم کمکتون کنیم یه رابطه صمیمانه داشته باشید. حتما روانشناسان خوب دیگه هم میتونن این کارو بکنن، فقط ما نه. اما برای شماست که قدم بردارید، برای شماست که کاری بکنید. یکی از نکاتی که میخوام راجع به طلاق بگم، خدایی نکرده اگر در فکرتونه، لازم نیست به بچه‌تون بگید، لازم نیست این رو باعث بشید کابوس داشته باشه، بیخوابی داشته باشه، ترس از جدایی داشته باشه، استراب جدایی داشته باشه. قرار نیست جنگ و دعوا بکنید برای این جداییتون. قرار خیلی آگاهانه با متخصص صحبت کنید و قدم‌هایی رو بردید. اگه واقعاً باید طلاق باشه، که من فکر می‌کنم در 3 مورد طلاق میتونه لازم باشه، در موارد دیگه میشه کار کرد، در این 3 مورد هم میشه کار کرد که خدمتون سریع عرض میکنم بعد این ویدیو رو میخواییم ببینیم، اینه که کمک بگیرید. فکر نکنید مثلا خاله و عمو و دایی و عمه و اینا میتونن به شما کمک کنن. تجارب اونام 3-4 تا تجربه است و بعد تازه همدرد شما میشن. میزری فاین میزری، او
به مادر یا خاله یا عمه میگید شوهرم اینجوره یا زنم اینجوره، یاره مال منم اینجوره، مال منم خیلی بد بوده، من سوختم و ساختم و دردی شما رو دوا نمیکنه، متخصص نیست، کمک بگیرید. خب سه موردی که من با طلاق میگم میشه راجبش فکر کرد ولی میشه کاری کرد، یکی خیانته که در این مورد هم ما کیسای زیادی داشتیم که تونستیم کمکتون کنیم که یک بار دو بار خیانته و تونستید ببخشید، یاد گرفتید، سخت بوده، دردناک بوده، هولناک بوده، وحشتناک بوده ولی تونستید کمک بگیرید. موضوع دوم مواد مخدر هستش که باز یادتون میدیم چجوری کمک کنید که طرف شما ترک کنه و یک رابطه خوب داشته باشین. و خدای نکرده ابیوس هست که اون هم قابل معالجه است ولی اگر زود اقدام کنید. آماده هستید شما؟ ما یک خط رو جواب بدیم یا اونو بگذارید خط رو جواب میدیم؟ خط رو موافقه؟ بله، چون ممکنه نرسیم. اگر خط رو نرسیدیم پشت بعد از برنامه این کار خواهیم کرد. We asked you to come in alone tonight for this reason. We're about to give you a menu of creative consequences to stop your teenager's seven aces or big guns of disrespect, truancy or failing grades, running away, threats or acts of violence, sexual promiscuity in teen pregnancy, alcohol or drug abuse, threats or acts of suicide. The reason I call these the seven aces is because every time a parent starts to get in charge, these teens pull out one of these seven behaviors or hidden aces up their sleeve to cause what I call parent abuse or teen terrorism. Therefore, to stop these aces, we must come up with a creative enough consequence that is so bitter tasting to your teenager that they'd rather give up the payoff that these aces give them than continue to suffer the punishment. Finding this bitter-tasting medicine is not an easy task, but one can be done if you're very creative. But I warn you ahead of time, this is going to be very, very strong medicine. You must handle this medicine with care, and you must follow the warning labels that I'm about to give you. There are five warning labels that you must follow. Number one, these tough consequences should only be used as a last resort. If you use these powerful consequences too early, it's actually going to make the teen worse, and you should always use lesser consequences first and only try these big guns as a last resort. Number two, it's going to get worse before it gets better. What's going to happen is as soon as your teenager figures out that you've come up with creative consequences that may stop these aces, they're going to get a lot worse before they get better to try to scare you and bring you right back to the way you were, which is you're not in control anymore of your household. Number three, if we recommend that you seek an outside counselor, please follow our advice. For example, if your teenager is threatening suicide or putting their fist... Stop the ace of disrespect, you may choose from one of six consequences. Two can play at that game. Doing the unexpected. Pawnbroker. Clearly defined disrespect. Lavish praise and appreciation. Choose battles wisely. The consequence of doing the unexpected is particularly useful for many disrespectful teens. Disrespectful arguments poison the air and make your entire household tense. If you counter this poison and tension with playfulness and unexpected acts, you change the mood and your teen's ability to be disrespectful. Greg, it's time for you to take out the trash. You, Mom. Oh, so what you're saying is you want one big kiss from your mama. okay. Christ, just give me the bag. Oh. Mom. بله، مریم خانم، این قسمت رو میتونین نشون بدین. منظور ما این قسمت بود. بر روی در رابطه با نوجوانان داریم صحبت میکنیم. Grounding and pawnbroker, involving friends, attending school as a nerd, positive incident report certificates. You've already seen how attending school like a nerd works. The parent-teacher contract is also very helpful.
It outlines and describes how both you and the teachers can work together as a team to get your teen to go to school. Running away. To stop the ace of running away, you may choose from one of six consequences. The wanted poster, the Gandhi consequence, bullhorn and shadowing, is the household toxic, poison safe houses, and teen is expert. Your first step to running away is to find out all the reasons why your teen might want to run through this questionnaire. Some teens run just for fun, but most teens run away from something like family problems or not feeling wanted. You have to figure out why your teen... نکته خیلی مهمی رو که می‌خوایم در اینجا اشاره کنیم و زیاد اتفاق میفته اگر در خانواده شما فرزند نوجوان شما جوان شما در رابطه با فردی است که از لحاظ نژاد مذهب و شغل و سن و موقعیت شما نمیپسندید و فرزند شما دختر یا پسر شما علاقه شدیدی به این فرد داره، زیر بناش اینه که میخواد انتقام بگیره، تلافی جویی کنه و برخلاف شما عمل کنه. بنابراین پیشنهاد، چون خیلی از این کسا پیش ما میان و یاد مشاوره تلفنی دارن، پیشنهاد ما اینه که رابطتون رو با فرزندتون به هیچ وجه قطع نکنید، تردش نکنید. اگر کارت اعتباری در دسترسش بوده قطع نکنید، این تنبیه ها کمک نمیکنه. تنها راهی که بهش میگید ما میپذیریمت، کمکت میکنیم که این رابطه رو هم داشته باشی، اینه که با ما بری مشاوره و خانوادگی این کمک رو بگیرید. اگر فرزند شما به هیچ وجه زیر بار نمیره، خودتون مشاوره برید. در اونجا به شما آموخته میشه که چگونه رفتار کنید که این فرزند شما طرف کسی که مناسب نیست، شایسته نیست، نره. ولی زمانی که شما می جنگید، جنگ دو برابر و سه برابر و ده برابر میشه با شما و اون دو به هم دیگه می پیوندن، می چسبن، از شما فرار میکنن، خدای نکرده حتی صاحب بچه و غیره میشن که به شما لج کنن و شما به جایی نمی رسید. شما باید اینو دختر یا پسر رو به طرف خودتون جذب کنید. بنابراین با تکنیک، نه با زور، نه با فشار، نه با تهدید، نه با تحقیر، نه با توهین. بله، عشق داشته باشیم و بچه هامون رو دوست داشته باشیم، به اونها احترام بگذاریم و به اونها بارها و بارها بگیم که دوستت دارم و به اونها ثابت کنیم که دوستشون داریم، چون داریم بهشون گوش میکنیم، برامون اهمیت دارن و فقط دوست داشتن این نیست که به اونها بگیم این کارو بکن، این کارو نکن یا چرا کردی و بد کردی، بلکه دوست داشتن میتونه این باشه که به اونها اجازه بدیم اونها هم صحبت بکنن، اظهار نظر بکنن. خب ممکن اشتباهی هم بکنن به واسطه اینکه جوان و نوجوان هستن و هنوز آناتومی مغز تکمیل نشده و تصمیمات درست زندگی رو نمیتونن بگیرن. من فقط یه نکته اینجا اضافه بکنم، کسایی که کودک دارن توی خانواده و کودکانشون شاهد دیدن این خبرها هستن و این مسائلی که هر روز توی تلویزیون ها بارها و بارها داره نشون داده میشه، واقعا لزومی نداره کودکان ما تحت تاثیر این خبرها و این صحنه های بسیار غمناک قرار بگیرن. اگر که اونها سوالی میکنن، اجازه بدیم که سوالاتشون رو اونها بیارن پیش ما، به جای اینکه ما شروع بکنیم به اونها یه اطلاعاتی رو که اونها لازم ندارن بخوایم بدیم. در نتیجه این مسئله خیلی مهم هستش که اگر میخوایم حتما اخبار رو ببینیم، زمانی ببینیم که کودک ما خوابه یا اونجا نیستش. اگر در موردش میخوایم صحبت بکنیم، چون اینها بچه ها رو بسیار نگران میکنه، ممکنه بچه ها نخوان مدرسه برن، ممکنه رفیوز بکنن، ممکنه گوشگیر بشن به خاطر این مسائلی که میبینن، چون اونها سوشال رفرنسینگ میکنن، یعنی نگاه میکنن ببینن پدر و مادر چه احساسی داره و چه نگاهی میکنه و اونها هم همون کارو میکنن، جنرالایز میکنن، میگن اگر در یک مدرسه ای در کنتیکت اتفاق افتاده، میتونه در مدرسه من هم اتفاق بیفته. بله. و این ترس و نگرانی در اونها به وجود میاد. در صحبت کردن با کودکانمون یه مقداری مراقب باشیم و اجازه بدیم که اونها از ما سوال بکنن، باهاشون آنست باشیم، درست و خوب صحبت بکنیم، ولی اطلاعات زیادی بهشون ندیم. ولی اگر همکنون این کارا رو نکردید، بچه شما تروماتایز شده، حتما پیش یک کسی که مشاوری که آرت تراپی و هنردرمانی انجام میده ببرید. بچه با نقاشی کردن، با بازی، با سن تراپی، با پاپت و غیره یاد میگیره که چگونه این احساس ترس و خشم و شب ادراری و نگرانی رو از بین ببره و شما میتونید یاد بگیرید که چگونه با این بچه یاد بگیرید یا رفتار کنید. یادتون باشه ما برای یادگیری به دنیا اومدیم، شما هم زمان با بچه‌ها قرار یاد بگیرید و بدونید با اونها چگونه رفتار کنید. حرف از احترام هست، حرف از برابری هست، حرف از عشق هست. یادتون باشه هر کجا عشق آید و ساکن شود،
ساکن شود آنچه ناممکن بود ممکن شود. سپاس فراوان از مریم و بینندگان عزیز. بله، و تلفن های شما. خدمت دوستان عرض کنیم که ما در دو دفتر لس آنجلس و تارزانا هستیم. سرویس های بایو فیدبک، نرو فیدبک، ای ام دی آر و انواع تست های روانشناسی تحصیلی، MMPI، وکسلر، وودکاک جانسن، تووا و انواع تست‌های دیگر رو در خدمت شما عزیزان هستیم در زیر سقف مرکز دریچه‌ای به سوی امید با سرپرستی دکتر شیرین نوروی که لایسنس کلینیکال سایکولوژیست هستند با مجوز کار از بورد تخصصی روانشناسی کالیفرنیا و درجه فوق دکترا در تست‌های روانشناسی و تحصیلی. اگر در کالیفرنیا جنوبی هستید، اگر دارید به کالیفرنیا جنوبی سفر می‌کنید برای تعطیلات، با ما تماس بگیرید، وقت حضوری خودتون رو تعیین بکنید. اگر در جاهای دیگری هستید، در اروپا، ایالات متحده آمریکا، کانادا و کشورهای خاورمیانه، میتونید از طریق تلفن مشاوره داشته باشید، کوچینگ بکنن. کافیست با تلفن مطب تماس بگیرید و وقت خودتون رو تعیین کنید. از دکتر و از من سپاس فراوان. خدا نگهدار. دکتر شیرین نوروی دارای بورد تخصصی در روانشناسی بالینی با گشودن دریچه امید با آنان که تنها نظاره‌گر خوشبختی هستند امکان می‌دهد تا آرامش روان و زمزمه خوشبختی را تجربه کنند. برای مشاوره حضوری و تلفنی، حل مشکلات خانواده، فرزندان، زناشویی و فردی، آزمون‌های روانشناسی، درمان عدم تمرکز و اختلالات یادگیری، روش برخورد با عصبانیت، استراب و بحران‌های روانی، ترس‌ها و نگرانی‌ها، اصول پرورش کودکان و نوجوانان، تقویت اعتماد به نفس، مشاوره قبل از ازدواج با دکتر شیرین نوروی با تلفن 818-344-6818 تماس حاصل فرمایید. دکتر شیرین نوروی همچنین آثاری را منتشر نمودند که عبارتند از تعلیف کتاب چگونه مادر و پدر موثری باشیم، ترجمه کتاب یک سبد عشق، شناخت مردان، چراغ دل شوهرت را روشن کن، چراغ دل زنت را روشن کن، از کودکان بیاموزیم و نیز هرچه نیاز داشتم بدانم در کودکستان آموختم. همچنین تهیه سیدی چگونه پدر و مادر موثری باشیم، چگونه رفتار مناسب با فرزندان خود داشته باشیم، چگونه همسر خود را انتخاب کنیم و چگونه رفتار مناسب با همسر خود داشته باشیم. و همچنین سه محصول جدید با عنوان چگونه با خرد درونی خود به آرامش برسیم، چگونه به وزن ایدئال برسیم و چگونه با سالمندانمان رفتار مناسب داشته باشیم. برای تهیه آثار دکتر شیرین نوروی در آمریکا و سایر کشورها با شماره تلفن 201-818-34-46-818 تماس حاصل فرمایید و یا به وبسایت nuravi.com مراجعه فرمایید. Thank you.